مخاطبین از رسانه پشت پرده ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه تیزی میگه منم داشتونی رو آقای گلزار جابجا کرد. درود به مخاطبین عزیز، بنده امین فردین به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امیدوارم که هر کجا این کره خاکی که هستید و صدا و تصویر من رو میبینید و میشنوید حال دلتون خوب باشه. امروز قصد داریم که در برنامه پشت پرده افشا بکنیم پشت پرده مافیای موسیقی رو که این روزها دارن از اعتراضات مردم و از کشته شدن مردم کف خیابونها سوء استفاده میکنن. مافیای موسیقی که اصلا براشون مردم مهم نیستن، که الان عزادارن، دارن اعتراض میکنن، برای آزادیشون میجنگن، فقط به فکر اینن که جیب خودشون رو پرپولتر بکنن، در حالی که بسیاری از خواننده های هم داخل ایران و هم خارج از ایران به احترام همون مردمی که کف خیابون ها کشته شدن، بازداشت شدن و دارن برای آزادیشون تلاش میکنن، کنسرت های خودشون رو کنسل کردن. یه عده اومدن گفتن که نه، ما کنسرت برگزار میکنیم و در کنسرتمون برای آزادی ایران شعار میدیم. اما اومدن گفتن که واو چقدر خوب، اما همین برگزار کردن کنسرت هم پشت پرده‌ای داره که جلوتر به شما میگم. همین چند روز پیش خانم گوگوش و اساسی رفتن استرالیا و اونجا کنسرت برگزار کردن که مردم حسابی از خجالتشون در اومدن، که حالا ویدیوهاشو قطعا دیدید، دلیتیکایش هم پخش میکنم. ولی از اون طرف واکنش یه سری از رسانه ها هم باحال بود. مثلا BBC و ایران اینترنشنال و من و تو هیچ کدوم اعتراضات مردم نسبت به برگزاری کنسرت این افراد رو پوشش ندادن، چرا که از ابی و گوگوش و داریوش میترسن، کسایی که یکی از بزرگترین مافیای موسیقی ایرانن و همراه رادیو جوان و یه سری از افرادی که اون پشت پرده دارن آدم ها رو میچینن برای برگزاری کنسرت. این رسانه ها عملا جرأت ندارن انتقاد بکنن از گوگوش و ابی و داریوش و میگن که خون این افراد رنگین تر از بقیه خواننده هاست. ولی مردم دیگه آگاه شدن و حالا متوجه شدن که ماجرا از چه قرار هستش. در طول چند سال گذشته وقتی ما در رسانه پشت پرده راجع به سلبریتی ها انتقاد میکردیم که اینا حکومتی ان بهمون حمله میشد، حالا مردم بهشون ثابت شد که نه، واقعا اینا حکومتی بودن و پشت مردم نبودن، یا بلاگرا که کلا تکلیفشون مشخص بود، یا رسانه پشت پرده جز اولین رسانه هایی بود که گفت آقا ابی آقای پوله، به دنبال پوله، اصلا به فکر مردم نیست. داریوش جز اولین خواننده هایی بود که ضد شاه خوند، ضد خانواده شاه آهنگ خوند و بسیاری از این خواننده ها. ولی این رسانه ها جرئت نمیکنن که راجع به این افراد انتقاد بکنن. حالا یه عده میان پایین مثلا تتلو، راجع به تتلو بگو، تتلو رفیقت. راجع به تتلو هم ما انتقاد کردیم، یه فایل صوتی 2 ساعته هم هست که من سوالاتمو از تتلو پرسیدم و تو کانال یوتیوب برام پشت پرده میذارم، همش رو هم پرسیدم اینکه چرا به مردم فحش میدی، توهین میکنی، چرا کنسرت میخواستی برگزار کنی، کنسرتش هم کنسل کرد. همه رو پرسیدم تو کانال پشت پرده میذارم. از اون طرف تو کلاب هاوس تتلو هم هست، سیو شده، میتونید برید اونجا اصلا گوش بدید. همه سوالات پرسیده شده برای اونایی که اونو کرده بودن، مثلا اسلحه که مثلا از طرفداری مثلا خانم گوش یا از طرفداری ابی و داریوش بخوام مثلا بیام بگم که حالش رو بگیریم و اینا. نه داداش، من بلدم کارمو و میدونم که چی کار باید انجام بدم، شما نمیخواد به من یاد بدید. این از این افرادی که فکر میکردن زرنگن اما فکر میکنن زرنگن. اما برگردیم به این خواننده ها. ساسی اومد یه دونه ویدیو منتشر کرد، جوابیه داد که جوابیه‌اش رو جلوتر منتشر میکنیم. اما سانسور رسانه ها هم باحال و جالب بود. اول از ابی شروع بکنیم. یادتونه گفتم که ابی آقای پوله، نه آقای صدا. یه دو اومدن به من فحش دادن چرا به اسطوره ما توهین میکنی، طرف 50 سال واسه موسیقی خونده، فلان کرده، زحمت کشیده، بیجا این صحبت اینا کم نیفته. آقا رسانه وظیفش انتقاد کردنه. اگه من انتقاد نکنم پس کی باید انتقاد بکنه؟ تا بوده رسانه ها میمالوندن برای این افراد. حالا ما یه 4 تا سوال هم بپرسیم ناراحت میشی؟ نمیشه اینطوری که. یا مثلا من دیروز یه دونه نظرسنجی گذاشته بودم و گفته بودم که آقا
موافق سیستم حال حاضر داخل ایران هستید یا موافق رژیم هستید یا مخالف رژیم هستید. بیش از 90% گفته بودن که ما این آخوندا رو نمیخوایم و مخالف رژیم هستیم. تو همون دقایق اول مثلا 97% به 3% بود، یعنی 3% گفته بودن که ما موافق آخونداییم. بعد 2-3 نفر تو اون اوایلش بود دیگه اومدم دایره گفتن آقا اون 3 نفر نمیدونم بعد فلانشون بکنیم، فش خار مادر بعد بهشون بدیم و چنین و چنان بکنیم. گفتم آقا این برخورد مناسب با کسی که خلاف نظر تو رو داره نیست. اگر تو بخوای نظر مخالف خودت رو سرکوب بکنی، سرکوب کردن نظر مخالف کاریه که دیکتاتورها انجام میدن. اگر با اون نظر موافق نیستی میتونی منطقی تحلیل خودت و اینکه نظرت خلاف نظر اون شخصه رو بهش بگی، نه اینکه سرکوبش بکنی. البته میگن که بعضیا سودشون تو نفهمیدنه. شاید اون افراد سودشون تو اینه که اصلا نفهمن نظر مخالفشون رو. قبوله، اما برخورد دیکتاتورگونه برای مایی که مخالف دیکتاتوریم درست نیست. شاید یه عدهشون کلا سودشون تو نفهمی باشه، اما نه خب یه عدهشون هم شاید حالا مثلا گول خوردن یا مثلا یه وعده و وعیدی یا هر چیزی، اونا رو میشه با گفتمان و با منطق و با تحلیل آوردشون سمت قسمت درست. برگردیم به مبحث خودمون که آقا انتقاد کردنه همیشه بد نیست. در خصوص ابی یادتونه گفتم آقای پوله چرا نرفت توی عربستان آهنگ خلیج فارس رو بخونه؟ یادتونه چه جوابی داد؟ شاید یه عده‌تون یادتون رفته یا مثلا حافظه تاریختون شاید ضعیف شده. بریم بشنویم ببینیم ابی اون موقعی که آهنگ خلیج فارس رو نخوند در کشور عربستانی که خوب پول بهشون پرداخت کردن و کشور عربستانی که ایشون رو داور مسابقه استعدادیابی کرد در اون تلویزیونی که مال عربستانه، ببینیم چی میگه. در عربستان سعودی که شما تشریف آورده بودین چرا آهنگ خلیج فارس رو نخونین، اجرا نکردین و یا دفعات بعدی که امارات تشریف آورده بودید؟ دلم می‌خواد از شما اینجا بپرسم که به چه دلیلی ترانه خلیج فارس رو وقتی که در منطقه تشریف میارید اجرا نمی‌کنید؟ ببینید من یک خوانندم، من از سیاست گذارم نه سیاسی هستم و این مسئله خلیج فارس هم یک ایشو سیاسی هست برای بین ایران، بین امارات و شاید چند کشور دیگه. تمام شد رفت. گفت من سیاسی نیستم و به خاطر همین آهنگ خلیج فارس رو نخوندم. پس چرا تو شرایطی که مردم الان عزادار بودن و کف خیابون ها دارن جون میدن و کشته میشن و زندانی میشن و هزار تا بلاش سرشون میارن اومدی کنسرت برگزار کردی؟ بعد گفتی کنسرت من اعتراضیه. تو که میگفتی من سیاسی نیستم. یا مثلا رفتی گفتی من میرم نفر اول دم سازمان ملل و اینا، بعد مردم برات کف زدن. تو که سیاسی نبودی. این از آقای ابی. میرسیم بعد جالبه دیگه، این ابی پسرش فرشید منیجر ساسیه. حالا میرسیم به اینکه ربط و ضبطش که ساسی هم کنسرت برگزار کرد، مردم از خجالتش در اومدن. دیدید ویدیو رو؟ حالا یه بارم خالی از لطف نیست دوباره ببینیم. اومدن ویدیوی مهسا امینی رو گذاشتن بک‌گراند، نمیدونم عکس زن زندگی آزادی رو گذاشتن و یاد گرفتن. کنسرت که میخوان برگزار بکنن برای اینکه بشوره ببره یه ویدیو از مهسا امینی میذارن، آهنگ برایه رو میخونن، یه مرگ بر دیکتاتور میگن و کارو در میرن، میگن بسم الله شروع کنیم کنسرت رو. اینا هم این سوراخ رو پیدا کردن دیگه. خب حالا بذار صحبتش هم قطعا شنیدید دیگه. به خاطر اینکه اونا با شادی مخالفن. خب این از کنسرت ساسی که یه سند دیگه هم از ساسی بهتون نشون بدم جالبه. این اصطلاحاً
برگه‌ای هستش یا اصطلاحاً چک لیستی هستش، دنبال کلمه فارسیش میگشتم، چک لیستی هستش که ساسی هنگام برگزاری کنسرت و هنگام عقد قرارداد این چک لیست رو میده به برنامه گذار و میگه که آقا موقع برگزاری کنسرت باید این انتظارات من رو برآورده بکنید. که میخوام ببینیم که قرارداد ساسی چه اصطلاحاً بندهایی داره. جالبه بدونید. حالا بریم پایین‌تر توی بک استیج، یعنی این بک استیجی که دوستان داشتن به آقای ساسی میگفتن بی‌شرف، میخوام ببینیم بک استیجش بعد چه امکاناتی باشه. جالبه بدونید که توی بک استیج ساسی گفته که من 12 تا بطری آب میخوام، اینجاش که اوکیه، یه دونه شیشه ودکا گریگوز میخوام، باید بزرگش کنم ببینید اینا، یه دونه هنسی میخوام، مارکاشون هم نوشته، یه دونه ودکا هنسی میخوام، یه دونه یه شیشه ودکا گریگوز میخوام، بعد 24 عدد ایشون آبجو میخواد، بعد مارکای مختلف دیگه، مثلا نوع هنیکن باشه، نمیدونم چیزای مختلف یا شبیه اونا باشه، 12 عدد ردبول که اونجا 24 عدد بطری آب بزرگ، مثلا آب بزرگ، بعد 3 تا آجیل و مخلفات و نمیدونم از این صحبت ها، اسنک و هم چیزها که مثلا کره خوری داشتن، بعد 2 تا بشقاب میوه، 2 تا پلاته میوه قشنگ بزنن بر بدن، بعد برای 8 نفرم ساندویچ های مختلف، حالا مثلا مثل دونر ترکی و اینا، یا مثلا روسپیف و وگان و این صحبت ها و چیزهای مختلف، یه دونه کافه و نمیدونم از اینو صحبت ها. ببین اینا بک استیج میزنن مشروب و حالا گل و مول اینا رو تو این قرارداد نمیارن که بعد مست و توپ میرن رو استیج. این فقط مال ساسی بود. خب و قراردادی هستش که میدن به یه سری از این برنامه گذارای کشورهای مختلف که براشون برنامه بذارن. بعد همین آقای ساسی میاد میگه که من واسه مردم دارم میخونم. اوکی، حالا جلوتر میرسیم که شما واسه مردم دارید میخونید یا نه. بریم جوابیه‌اشو هم بشنویم که ساسی جوابیه داد، ویدیو داد بیرون با توجه به اینکه مردم بهش گفتن بی شرف از این صحبت‌ها، که هم به اون گفتن هم به گوگوش. میتونیم مال گوگوش رو هم ببینیم. حرف مردم هم اینه آقا اگه برگزاری کنسرت واسه همه ممنوعه و شادی واسه همه ممنوعه، باید همه کنسل بکنن. خونه ابی و داریوش و گوگوش از بقیه که رنگین تر نیست، اونا هم برگزار نکنن. حالا برسیم به صحبت‌های ساسی. صحبتاش جالبه، میخوام براتون آنالیز بکنم صحبتاشو، ببینید که داستان آدم از چه قراره. سلام عرض میکنم خدمت همه شما عزیزان، امیدوارم که حال تک تکتون خوب باشه. خب خیلی متاسفم از اینکه با این اوضاع وحشتناکی که توی کشور من مجبورم بیام الان این ویدیو رو بسازم، ولی با توجه به حاشیه‌ای که این یکی دو روز پیش اومده لازم دونستم که چقدر ایشون بدش میاد اصلا از حاشیه، از اون ویدیو ساختگیش که من رفتم ایران و دارم کلبچ میزنم، تا اون موزیکش با اون خواننده نمیدونم با اون بازیگر فلان اینا، اصلا بعدش میاد دوستان چقدر هم ناراحته. بله بک استیج دیدیم چی سفرش میدادی. حتما براتون توضیح بدم. اونایی که پیج من رو دنبال میکنن میدونن که من اولین خواننده بودم که کنسرت های خودم رو کنسل کردم و تنها خواننده ایم که 11 تا از برنامه‌هامو کنسل کردم. شاید به نظرتون کار آسونی بیاد، ولی من با تیم مدیریتیم شبانه روز تلاش کردیم که بتونیم این تور دور دنیامون رو کنسل کنیم و این کارو کردیم. اما عزیز من ببینید چجوری منت میذارن سر مردم. شما وظیفتون رو دارید برای مردمی که کف خیابون‌ها جون میدن و کشته میشن و برای آزادیشون تلاش میکنن و شکنجه میشن و زندانی میشن، وظیفتون کنسرتاتون رو کنسل بکنید. چرا منت میذاری سر مردم؟
میگی ما تلاش شبانه روزیمونه. چه تلاش شبانه روزی؟ یه زنگ زدی تو واتساپ داداش کنسل، بعدش هم خود برنامه‌گذارا زنگ میزنن به خواننده میگن داداش اگه کنسرت بذاری مردم میان خشتک تو پرچم میکنن تو اون کشور. برنامه بذارید، تو تلاش کردی برنامه رو کنسل کنی، مردم تلاش کردن برنامه‌های شما رو کنسل کردن. منت میذاری سر مردم. همین مردم شما رو گنده کردن. همین یه کارم نمی‌کردید می‌خواستی چیکار بکنی؟ راجع به تور استرالیا ما هر چقدر که سعی کردیم نتونستیم این برنامه ها رو از لحاظ قانونی کنسل کنیم. یعنی مطمئن باشید اگر میتونستیم این برنامه ها رو هم عین اون 11 تا برنامه کنسل میکردیم. این همه نمیمدیم تا این سر دنیا به خاطر چند تا دونه برنامه. از لحاظ قانونی یعنی چی؟ خب یه توضیح بدم، چون اینا هی میگن قانون اینا. قراردادایی که خواننده ها با برنامه گذارا میبندن کاملا یه طرف است. تکرار میکنم، مخصوصا باند بی فرشید، مخصوصا اینا قراردادایی که میبندن کاملا به نفع خودشونه. مشروبمون بعد این باشه، دلمون بخواد فلان ساعت میایم، فلان ساعت میریم، فلان ساعت بک استیج، فلان ساعت ساندچک، فلان جت اختصاصی رو بعد برای ما بگیرید، فلان ماشین با فلان مشخصات، فلان چیز. ما اراده بکنیم کنسل میکنیم، ضرر نمیدیم، حال بکنیم میایم، حال نکنیم نمیایم. قرارداد یه طرفه است، حقوقیش واسه اینا آبونون داره. یعنی یه قرارداد کنسرت میخوام ببندن 30 صفحه است، بعد میاد میگه حقوقی. خب حقوقیش چی بود؟ تهش رو میگم، کنسل میکردن بعد کل ضرر برنامه گذار رو میدادن، یا کنسل میکردن نباید دستمزدی میگرفتن. فدا سرتون میدادید، چرا ندادید؟ که معمولا توی بند قراردادها، یعنی یه بندم دارن که با توجه به شرایط حال حاضر، یعنی ممکنه شرایط یه جوری بشه مثلا یه اتفاقات پیش بینی نشده بیفته تو تمام قراردادهای دنیا. یعنی شما بخوای بری یه توالت هم کرایه بکنی، میگه آقا اگر یک اتفاق غیر منتظره بیفته قرارداد کنسله دیگه، این که کنسرته. و میذارن. خب این اتفاقات توی ایران هم یه چیزی پیش بینی نشده بوده که مردم اومدن توی خیابون‌ها و دمشون هم گرم کنسل شد. کنسل می‌کردیم شد همون بنده قرار داده. ولی اینا میگن که نه ما نمیتونستیم، چیزای حقوقی داشته و نمیتونستیم کنسل بکنیم. انگار من یا سایر رفقام یا بقیه قرارداد خواننده ها رو ندیدن، باند ابی رو نمیشناسن، باند رادیو جوان رو نمیشناسن که چه قراردادایی میبندن. عجب. این برنامه رو میذاشیم توی زمان بهتر با یه حال بهتر اجراشو میکردیم. واقعا همه چیز دست ما نیست، از لحاظ قانونی بعضی موقع گیر میکنیم. اینم راجع به تور استرالیایی. از لحاظ قانونی گیر میکنیم، اوکی. چرا دستمزد گرفتی؟ آقای ساسی، خانم گوگوش، آقای ابی، آقای داریوش، شمایی که میگید ما برای مردم داریم میخونیم و داریم جمع میشیم در یک مکان بگیم مرگ بر دیکتاتور و فلان بیسار و بهمان، چرا دستمزد گرفتید؟ چون مگه عاشق ایران نیستید، عاشق مردم نیستید؟ چرا ازشون پول گرفتید؟ این همه پول گرفتید یه برنامه هم رایگان اجرا میکردید، نمیتونستید، میگفتید این وقف مردم، اینم بشه برای مردم. گفتم دیگه، حالا یه عده میان حمله میکنن میگن چرا به تتلو حمله نمیکنین، چرا فلان نمیکنین، چرا اسم تتلو نمیشه. آقا با تتلو هم مصاحبه کردیم، یه ویدیو کامل ازش گرفتم، توی کلاب هاستم تمام سوالاتو پرسیدم، چرا به مردم توهین میکنی، فحش میدی، همه رو توضیح داده. توی کلاب هاستش هست، ویدیوش هم پخش میکنم ببینید. کنسرتش هم کنسل کرد، حالا یا ترکیه کنسل کرد یا ایران کنسل کرد یا خود، به هر حال کنسرت اجرا نکرد. این از تتلو که یه عده میگن چرا از اون حمایت میکنه. کامنتاتون رو میخونم میبینم دیگه. و یه ویدیو هم کامل ساختم پخش میکنم راجع به تتلو، یه عده فکر نکنن که حالا میتونن اونو بکنن وسیله و بگن که آره تو رفیق تتلو. اینا برای استاسی و این هم سال اینا ما لالا کار داریم باشون. ببینید حالا بحث اینجا شد که ساسی اومدیم گفتیم شما دستمزد نمیگرفتی و اینکه میگفتی در شرایط بهتر، مردم یادشون نرفته شما اومدی و در شرایطی که حادثه متروپول اتفاق افتاده بود
و مردم عزادار بودن، فیلم عروسی تو با بالاترین کیفیت ممکن دادی پیجای حواشی پخش بکنن. نمیدونم تصویربرداری با دوربین های مختلف و نمیدونم عکساتو دادی با پول های زیاد که پیجای مختلف پخش بکنن که حاشیه بشه و بگی که من عروسی گرفتم و چنان و مردم یادشون نرفته. شمایی که آقای احساسی بچه خودتو تو لندن گردن نمیگیری و میگی من بچه ندارم، دیگه چه انتظاری میشه ازت داشت؟ میخوای بیای کنسرت رو گردن بگیری؟ میخوای بیای هزینه‌های کنسرت رو گردن بگیری؟ شما کاسبید نه خواننده. اسم خودتون نذارید هنرمند مردمی به که سمت مردمی دو نمیدونم با مردمی دو اینا. اوکی برنامه‌ریزی شده بود عروسی، نمیتونستید از قبل هزینه کرده بودید، باشه. فیلماشو چرا وایرال کردید؟ اون احسان کرمی، اون برزو ارجمند الان دیدید دیگه طرفدار حقوق مردم شدن، یادتون رفتش قری میدادن توی عروسی اینساسی و فیلماشون وایرال شد و تصاویرش وایرال شد. این اساسی. ولی خب این باحاله، رسانه هایی که اسم خودشون رو گذاشتن رسانه های آزاد خارج از کشور، اعتراضات مردم نسبت به برگزاری کنسرت گوگوش در استرالیا و ساسی رو پوشش ندادن، ولی در عوض اومدن چی پوشش دادن؟ آره خانم گوگوش رفت اونجا و آهنگ برایه رو خوند، نمیدونم شعار مرگ بر دیکتاتور. اعتراضات رو پوشش ندادن از یه زاویه دیگه به من. شما هم فرقتون با جمهوری اسلامی چیه که واقعیت ها رو به مردم نمیگید؟ نگاه کنید این BBC، مرگ بر جمهوری اسلامی در کنسرت گوگوش در سیدنی. اگه شما مرگ بر میگی چرا دستمزد گرفتی تو این کنسرت؟ خب این سفید کرد، یعنی اینو که گفت دیگه کارو در آورد. ایران اینترنشنال هم اومد همینو پوشش داد. بعد کامنت های مردم هم هست، این مردم میگن آگاه شدن، گم شو بابا 2 تا شعار دادی که بگی آره منم هستم، پولاتو به جیب بزنی. خب اینم من و تو هم خب به حال رها اعتمادی و گوگوش و این صحبت ها و من و تو اینا دیگه تهش در میاد. این از ایشون. یا مثلا آهنگ برایه رو اومدن خوندن، خب که کار در بیاد دیگه، بگم ما کنسرت اعتراضی گذاشتیم دیگه. نگاه کنید برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن، برای خواهرام. بله با یه دونه فیلم برایه کارو در آوردن دیگه، به 4 تا شعار و چیزای مختلف. ما که کنسرتمون اعتراضیه. عزیز من شما خونتون رنگین تر از بقیه است تو شرایط حال حاضر. بریم ادامه توضیحات اساسی رو بشنویم که الان داریم اجرا میکنیم. ولی یه چیزی که خیلی منو آزار میده و واقعا عجیبه این طرز رفتار است. ما هممون دنبال آزادی ایران هستیم، دنبال آزادی هستیم، تو این که شکی نداریم، ولی هر کسی یه عقیده‌ای داره، یه طرز فکری داره. یه عده نمیتونن به زور بیان عقیده‌شون رو به بقیه تحمیل کنن. ببینید شادی کردن دل شاد میخواد که الان هیچ کدوممون نداریم، تو این که شکی. حرفای پوپولیستی و خوشگل واسه شستن و بردن ماجرا خب نیست. ولی یه عده آدم به هر دلیلی تصمیم گرفتن که تو کنسرت آخر من به عنوان مثلا شرکت کنن. یه عده هم معترض بودن. خب این دوتا اگه با هم یکی میشدن، شعار زن زندگی آزادی میدادن، این دوتا با هم یکی میشدن، کنسرت هم برگزار میشد، ما هم پولمون رو میزدیم به جیب دیگه. چرا؟ یعنی حرفش اینه چرا تو مثلا کنسرت بیو داریوش و گوگوشون متحد میشن، اونا پولو میزنن به جیب، ولی من چرا تو کنسرتم متحد نشدن که من پول بزنم به جیب؟ خب فیلمایی که پخش میشد بهتر از این فیلمایی که الان مثلا پخش شده نیست. بله. این فیلم‌ها به دست بچهای ایران میرسید بهتر نبود؟ به جای که به این همبستگی کمک کنیم وقتی دور هم جمع میشیم، چه دلیلی داره که حالا روبروی هم وایسیم؟ این روبروی هم وایس، همه روبروی شما وایساده بودن ها. یعنی همه داشتن شما رو مورد عنایت قرار میدادن که تو اون شرایط که مردم عزادارن شما آهنگ سامعیه اونو نخونی. یه ذره عجیبه. مثلا شما ببینید خانم گوگوش در همین استرالیا فردای من کنسرت داشتن
و خانم گوگوش بزرگترین اسلحه‌شون برای نشون دادن اعتراضشون صداشونه. روز قبلش تو تظاهرات شرکت کردن، یه سری آدم بهشون بی احترامی کردن که باز فیلم اونم پخش شده. این دو دستگی واقعا به نفع کیه؟ چه سودی داره؟ اوکی، کنسرت رایگان برگزار کنید. مگه نمیگید که نمیدونم این دو دستگی این صحبت ها؟ چرا کنسرت رایگان برگزار نمیکنید؟ عشق به مردم و دارید دنبال اتحادی و این صحبت ها، رایگان برگزار کنید مردم بیان. بقیه‌اش فقط به نفع اوناست. یه مسئله خیلی مهم دیگه که میخواستم بگم راجع به یه سری از این شبکه هاست، این خبرگزاری ها، یه سری از این پیجا. یعنی یه کدومشون نیامد خبر کار کنه بگه ساسی در حمایت از این جریان کل تور جهانیشو کنسل کرد، ولی به محض اینکه یه مسئله حاشیه‌ای کوچیک وظیفت بوده، والا وظیفه‌ای که هست تو نباید پوشش داد. رخ داد، قبل از اینکه من بیام از استیج پایین خبرش رو تو اینستاگرامشون کار کرده بودن. خب این خبر الان به چه دردی میخوره؟ الان چه سودی داشت تو این 2 روزه؟ مردم چهره واقعی شما و ابی و داریوش و گوگوش و سایر برابچ رو شناختن که آقای پولید. قبلا که ما افشاگری میکردیم ما فوشش رو میخوردیم، الان دیگه مردم شناختنتون. سودش این بود. جز این که توجه ها رو از مسئله اصلی و اتفاقای وحشتناکی که داره تو کشور میفته، توجه ها رو از اونجا برداشت. خب این حرفای پوپولیستی که مثلا بگی که آره کنسرت من کنسل شد، اینا همش به خاطر این بودی که توجه بره سمت یه چیز دیگه. خب خبررسانی دقیقاً این صدا سیمای جمهوری اسلامیه که دقیقاً چیزیه که اونا میخوان. آفرین. و در آخر میخواستم بگم که چقدر بهتره با هم باشیم، نه اینکه روبروی هم وایسیم. و یه پیغام داشتم واسه همون عزیزا و جوانای توی ایران، بدونید هنرمندای خارج کشور تا آخرش پشتتونن. آره، هنرمندا شما که راهی استفاده میکنن که صدای شما رو به کل جهان برسونن. به امید آزادی ایران، دوستتون دارم. این تصویر چیزو میذاشتم براتون، یه دقیقه وایسید اینا تصویر ثبت کنید. این ویدیو رو میذاشتم که تموم شد. خیلی تاثیرگذار بود. زوم بود، حالا بعداً درستش میکنم. واقعا همینه دیگه، تموم شد. واقعا خیلی تاثیرگذار بود. نمیشه تصویرش هم استثناً امروز ببینم درستش بکنم، حالا بعدا. حالا برگردیم به همون بحث اصلی خودمون، اینکه این افراد دارن سوء استفاده میکنن از اعتراضات مردم. اوکی، شما معنی میگید سمت مردمی برگزاری کنسرتاتون رو رایگان بکنید. بعد اگه برگزار کردن این کنسرت الان تو شرایط فعلی حال دل مردم رو بد میکنه، بعد همه کنسل بکنن. نمیشه فقط یه عده کنسرت بزنن یه عده کنسرت نذارن، چون یه عده محبوب ترن، قدیمی ترن، نمیدونم طرفدارای بیشتری دارن، اونا کنسرت بذارن بقیه نذارن. دیدید دیگه تصاویر پیج های مختلف خبری مثل BBC ایران اینترنشنال، من تو هم براتون پخش کردم که خبرها رو چجوری وایرال میکنن و اون چیزی که دوست دارن رو به خورد مردم میدن. در صورت مرسی که تا این لحظه ما دیدید. دوست داشتید شما برای ما کامنت بذارید و نظرتون رو بگید و اگه حال کردید کانال یوتیوب برنامه پشت پرده رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید که ویدیوهای جنجالی تری جلوتر داریم که به زودی منتشر میکنیم. و ممنون که تا این لحظه با ما همراه